برادرای عزیز، بس از فاسقا را احترام کردن، بس از فاسقا را طرفداری کردن، بس از فاسقایی که مردم خواهرها و برادرای ما را به فساد میکشند، از راه الله دور میکنن، بس اینها را طرفداری کردن و دستگیری کردن. والله قسم میخورم هر انسانی که در کانال های حرام، این کانال های بلاگر هایی که دشنام میکنن، در کانالشون به آبرو کردن دیگرها هسته، در همین کانال ها آبونا میشوند، والله قسم گناهگار میشوند. دستگیری کردن کار گناه هسته. الله رب العالمین میفرماید و تعاونوا علی البر و التقوى، شما یکدیگرتون به کارهای نیک یاردم بکنید و یکدیگرتون به کارهای گناه یاری ندیه. نگاه کنید که خداوند میفرماید که شما یکدیگر تا به کارهای خوب، به کارهای نیک یاری بتیه، یکدیگر تا به کارهای گناه یاردم نکنه. میگه سبحان الله، این سخن پروردگار کجا میشود؟ وقتی که ما و تو مسلمان باشیم، باید که پیروی از قرآن و سنت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم داشته باشیم.